درود، وقتتون بخیر. بریم با سراغ بقیه 4 تا و ادامه تحلیل واسهتون بگیرم. بریم سراغ اتریوم، تحلیل اتریوم واسهتون بگیرم. می‌خواستم این دامیننس تتر. بریم سراغ اتریوم. اینا رو من پاک میکنم دیگه، آنچنان اعتباری ندارم واسه ما. الان که شرایطی که متفاوته، بهتره یکم اتریوم هم نگاه بکنید. فعلا بخوایم در نظر داشته باشیم هفتگی اتریوم، خطوط هفتگی ها من آپدیت میکنم واسهتون. یکم شرایط متفاوته، حجمم روی اتریوم نداریم. ما با حرکتی که چند روز پیش بوده، 35 روز پیش روی اتریوم داشتیم، اومدیم یه سقفی اینجاها زدیم. بالاترین سقفی که تا الان زدیم همینجاها بوده، یعنی قبل بوده ها، الان منظورم هست. یه سقفی اومدیم اینجا زدیم توسط این کندلا و شادو زنی کردیم. همونا توی هفتگی کلش رو برگشتیم به پایین، یعنی با 3 تا کندل رفتیم رو بالا، یه دونه کندل همون رو برگشته رو به پایین. فعلا ما اینجا یه فلت تنکان داریم، یه فلت کیجن هم اینجا داریم. اگه این دوتا رو از دست بده که میشه محدوده های 3223 و محدوده 3097، اگه این دوتا رو از دست بده، ما میتونیم تا این کفه که میشه 2787 یه لول پایینی دیگه داشته باشیم. من اینو بکشم واسهتون. ما میتونیم تا اینجا یه لول دیگه هم داشته باشیم، هم راستایی هم داریم دیگه. یعنی اینجا رو بخوایم در نظر بگیریم، یکم حالا بالاترش میشه، اینجاها مثلا میشه. ولی خب خطوط آپدیت شده و اومده تا این حد پایین‌تر. ما بخوایم در نظر بگیریم، اگه از اینجا پا نشه رو به بالا حرکت نکنه، ما میتونیم دید اینو داشته باشیم نسبت بهش که شاید یه لول پایین‌تری هم واسه ما بزنه. من اینجا بیام این خط زرد رو بندازم اینجا که بگم وسط کانال هفتگیمون کجاست. فعلا یه دونه شادو زدیم دقیقاً به وسط کانال، یعنی اومدیم بالا، شادو زدیم، برگشتیم. هفتگی هم که 3 روز دیگه بسته میشه. فعلا هم که اب جهت نداره، قدرت نداره، ثبات نداره، شیب فلت، تنکان کیجن همینطور، خط 93 همینطور، 63 رو به بالا شیب داره. فعلا جایی نیستیم که بخوایم حرکتی بزنیم. اینجا هم میتونیم یه دونه بنچمارک در نظر بگیریم. اینجا هم که لولایی که بوده همین الان رسم شده واسه ما، دیگه نیازی به رسم دوبارش نیست. فعلا بخوام مثلا در نظر بگیرم که اتریوم توی این شرایط میتونه چه حرکتی داشته باشه، کراس تنکان کیجن صورت گرفته، فلت اسپن بی، فلت خط 6393 رو ما اینجا داریم، یه لول اینجا میتونیم بکشیم. یه بارم شادو زده برگشته، فعلا هم که داره بازی میکنه توی این محدوده ها. خط اسپن آ و اسپن بی دارن هم جهت هم حرکت میکنن. قدرت سویچ ها داره بهمون نشون میده، قدرت روند نزولی ها داره بهمون نشون میده. اگه یک بار دیگه بیاد اینجا رو تست کنه، رو به بالا حرکت کنه، میتونیم لول های بالاتر ببینیم. اگه نه بیاد بشکنه، میتونیم تا این محدوده ها یه جایی مد نظرمون داشته باشیم که بخوایم مثلا حرکتی بزنیم. فعلا اگر در نظر بگیریم، اینجا شاید یه منطقه گپی باشه که نیومده تستش نکرده، اینجا رو گپ میتونیم در نظر بگیریم. بعد ایدیکس هم که قدرت آنچنانی نداره، ولی دی آی ها قدرت نزول رو دارن نشون میدن. تازه روند نزول داره شروع میشه. خط 93 میخواد یک کراسی انجام بده. دید یک روزه نسبت به شرایط نزول همچنان چنشکار خطوط سودی هست، ولی خب نگاه کنید اصلا شرایط نزول بیشتر انگار پابرجاست و اون سایش داره روی چارت میندازه تا شرایط سعودی. از طرف دیگه توی 4 ساعته من همینجور لول دارم چیز میکنم. اینجا باز دوباره میایم یه دونه خط دیگه میندازیم. همه اینا رو من بعداً پاک میکنم و الان واسه تحلیل دارم میگیرم. اگه نیاز شدم نگه می‌دارم واسه آینده که مهم باشه. اینجا که میدلاین بود، اینجا هم که این سقف است. ما هر چی لول به لول میایم پایین، خب این لول هم واسمون مهمتر میشه. فعلا بخوام دید داشته باشم واسه 4 ساعته، اینا یکم کوچیک‌ترش کنم. آره، ابری که صد راهش هست، ابر بزرگیه، رد کردنش سخته. دید نزول توی 4 ساعته به شدت برقراره. اسپن آ اسپن بی همزمان با هم شیب رو پایین دارن. 63 93 هنوز شیب نگرفتن. شکار و شکارچی اتفاق افتاده، اومدن ابر رو بشکنن ولی نتونستن از اسپن آ خیلی فاصله بگیرن رو به بالا حرکت داشته باشن. بعد از شکست کیجن میشه یه جایی مد نظر داشت که بخوایم حرکت رو به پایین داشته باشیم. کندلا جون دارن واسه روند نزولی، یعنی داریم میبینیم که شکلشون واسه نزول خوبه، ولی ایدیکس قدرتی بهمون نشون نمیده. این میتونه یه
خلاف جهت یا خلاف روندی رو بهمون ثابت کنه. توی هیکنشی هم به همین صورت جون رو داریم میبینیم، جون روندو، یعنی توی چیز نمیتونیم داشته باشیم، توی ایدیکس نمیتونیم در نظر داشته باشیم. از طرف دیگه من روزانه رو یه هیکنشی نگاه کنم واسهتون، اینجا که کندل قرمز داره میزنه کندل دوجیه، یعنی آنچنان چیز خاصی نیست، دید خاص نزولی بهمون نمیده، با این حال که شرایط واسه نزول توی یک روزه داره برقرار میشه ولی دید آنچنانی بهمون نمیده و هم منتظر موند. 4 ساعت هم که بهتون گفتم یعنی همینجا رد کنه ببنده و مثبت باشه تاییدیه‌اش بده، میتونیم روی اتریوم شورت بگیریم یه پوزیشنی. اگه خب اون در اون زمان هم دامیننس همراهی کنه، دامیننس بیت کوین، دامیننس اتت، توی 2 ساعته ADX همچنان قدرت نداره، داره رو به پایین میره، یه دونه کندل بار رو به بالا داریم میزنیم. دی آی ها کراس نزولی انجام دادن، فعلا هم چون اول رونده قدرتش داره. کراس نزولی 63 و 93 هنوز صورت نگرفته، پس ما دید نزول همچنان داریم. و از طرف دیگه کراس تنکانا کیجن هم کراس جابجایی نوع 1 بوده. اسپن آ هم که داره رو به پایین حرکت میکنه، اسپن بی فلته. قدرت روند آنچنانی نداریم، فعلا قدرت روند آنچنانی نداریم. چرا؟ چون هم تعطیلیم، هم اسپن بی فلته. توی 2 ساعته دارم میگم، تو 4 ساعتی که قدرت روند داشتیم. اگه بخواد بیاد اینجا رو بشکنه، اینجا رو بخواد بیاد بشکنه، تقریبا میشه مثلا این محدوده ها که ما میتونیم موقعیت شورتمون رو بگیریم، یعنی تارگتمون رو مثلا پیدا کنیم، یه نقطه ورودی پیدا کنیم، اینجا یه موقعیت شورتی رو داشته باشیم واسه خودمون، تا قبلش بس صبر کنیم، یعنی تا زمانی که نیومد اینجا بشکنه بس صبر کنیم. یه فلت اسپن بی هم داریم، هنوز سویچ هم برقرار نشده. کراس میام 60 90 هنوز کراس سعودی یا نزولی برقرار نکردن، پس ما همون دید نزولی ها میگیریم چون کندل نزولیه. اگه ردش کنن، اینجا رو رد کنن که مثبته، بیان شادو کنن، فیکش کنن، باز شرایطمون یکم متفاوت تر میشه. بیان مثلا یکم بازی کنن که اصلا کلا نشکنن، هم که دیدمون سعودی میمونه. دید واسه لانگ، من همین الان دید لانگو بدم قبل از اینکه بقیه تله بگم. واسه لانگ که بعد از همینجا اوکیه، یعنی بعد از همینجا جای مناسبیه که لانگو بگیریم. لول به لول بالاتر داریم دیگه، یعنی مثلا صبر کنید میدلاین رو بشکنه، صبر کنید این باکسر رو بشکنه، یا مثلا اینا یکم بالاتر هم بزنم اینجا دیگه میشه دیگه. مثلا لولاتون رو خودتون انتخاب کنید که کدوم دوست دارید باز کنید، یعنی ریسکی اینجا، مطمئن اینجا، مطمئن تر اینجا، ممکنه دیر بشه، ممکنه زودتر بشه، این دیگه مثلا با خودتون میتونه باشه. فعلا دید آنچنانی واسه لانگ نداریم. ADX که رنج توی 1 ساعته، دی آی ها دارن رو به بالا حرکت میکنن، قدرت داریم ولی جون آنچنانی نداریم، رنج داره بهمون نشون میده. واسه روند شورت چون شرایطی هم متفاوته الان، اینجا اگه بود ما مثلا دیدمون رو میگرفتیم اینجا اوکی بود، ولی خب میگم شرایطی که الان خاصه. این حرکت رو به پایینی هم که داره میزنه، احتمالا حالا بیت کوین هم همین حرکت رو داره میزنه، میخواستم همینا بگم. دامیننس هم یه حرکت سعودی داره میزنه، بله هم به همین صورته. چارت نمیدونم چرا خراب، دامیننس تتر هم که داره یکم به پایین میزنه، فکر کنم بالایی باشه الان توی 1 ساعته. آره پس این حرکت الان چیزی نیست که مثلا بگیم که ریزشی شدیم، چون ممکنه به شدت فیکش کنه. اصلا این حرکت رو من میتونم فیک در نظر بگم تا زمانی که نهایت ثابت بشه واسه من. گپ بین 63 و 93 توسط این گپ خط کندله. پس کلیات حرف من میتونه اینجوری باشه، این حرکت رو تا زمانی که بهمون ثابت نکرده ما فیک در نظر میگیریم. چرا؟ چون اگه انقدر واقعا قدرت داشت این کندل، ADX هم میمد بالای منطقه 20 میبست. و از طرف دیگه اگه انقدر قدرت داشت، خب به خط 63 93 یا این گپ رو پیدا نمیکردن، یا میمدن زودتر سویچ میکردن، یا یه حرکت اینجوری واسه ما میزدن. پس اگه مثلا بیایم توی 5 دقیقه اینجا مثلا میتونسته موقعیت بهمون بده، با شکست همین منطقه اومده یه پولبک زده. اینجا که این رنج شکسته شده، یعنی اینجا رو در نظر بگیرید، اینجا که این رنج شکسته شده توسط این کندله، بعد اومده بالا، اینجا دیگه مثلا ما میتونستیم با یه همچین استاپیو یه پوزیشن باز کنیم که یه ریسک خوبی هم بهمون بده. الان دیگه رفته، پس ما فعلا اینا فکر در نظر میگیریم. و اینم بهش اشاره کنم که تو تایم بالاترمون ما اینجا آزاد بودیم که رفتیم، ما یعنی اینجا آزاد بودیم که رفتیم، حالا 1 ساعت الان اینجا گیریم. پس اگه بخواد نزولی شه مدت زمان بیشتری طی میکنه، باید اینا بیان تا اینجاها تقریبا، بعدن تراسشون رو انجام بدن. پس این کندله قطعا یه برگشتی میخوره، رو به بالا دوباره یه حرکتی میکنه، بعد دوباره مثلا میاد به پایین اگه بخواد به پایین حرکت کنه. پس یه فرصت دیگه قاعدتا میتونه به ما بده.
فعلا دید نزول بهتون نمیدم چون این کندل هنوز کفی نزده. من آپدیتشو توی کانال تلگراممون اگه بخواین واسهتون میذارم. اگه اونجا مثلا بخواین من میتونم آپدیتشو بذارم. فعلا با این دوتا کندله ما قدرت زیاد داریم توی ADX میبینی توی نیم ساعته. شیب هم که دارن دی آی ها، شیب ADX هم خودش وجود داره. پس فعلا در نظر داشته باشید که جای که حالا گرفته باشه اینجا بوده که از دست رفته و دیگه نمیشه مثلا موقعیتی داشت. پس سعی میکنیم تا یه موقعیت بهتری رو بهمون بده، یه بالا یه سقف و کف پایینتر این موقعیت رو واسمون شکل میده. برم ETH BTC هم نگاه کنم، بعدش برم دامیننس تتر. 4 ساعت ETH BTC نزولیه. ما توی 4 ساعته نزولی هستیم. کراس 6393 اتفاق افتاده. سویچ ابر سعودی هنوز اتفاق نیفتاده. ما دید نزول همچنان داریم. یه بار اومدیم کف ماهانه رو شکستیم رو بالا، ولی فیک بوده، همراهی نکردن خطوط و از طرفی هم اب همراهش نبوده چون همچنان نزولی بوده. فعلا با شکست مثلا همین کفه، این کفه، یا مثلا بذارمش اینجا دیگه سیف ترینش باشه، دید نزول رو میتونیم از این منطقه بگیریم. تا قبلش دید نزولی نسبتا نداریم، نزولی هستیم ولی قدرتی نداریم. توی 1 ساعته واسه روزانه هم برم ببینم. به همین صورت همین کفر رو در نظر بگیریم واسه شورت. اگه شرط شورت برقرار باشه، اینجا یه بالای توسط خطش از صورت گرفته، نشان از برگشت روند داره. کراسی همچنان نداریم. اگه یه دفعه شیب بگیرن که اینجا میتونه، اگه نه میتونه جلوتر مثلا اون شیب رو داشته باشیم. توی دی آی ها ما داریم همجهتی ها میبینیم، ممکنه کراس سعودی برقرار بشه. روند لانگ رو بخوام در نظر بگیرم میشه بعد از مثلا اینجا رو یه روند لانگی در نظر داشت. باز میگم مطمئن نیست. فعلا مثلا اینو میذارم، ولی خب آپدیتش رو بعد توی کانال بهتون بدم. اگه مثلا زودتر اتفاق افتاد یه همچین چیزی مد نظرمون باید باشه تا ببینیم مثلا چه اتفاقی میتونه بیفته. فعلا اینو در نظر داشته باشید. ADX هم قدرت نداره، دی آی ها هم که میخوان یه دونه کراس انجام ندادن، جفتشون رو به پایین در حرکت میکنن، خب قدرتی هم ندارن. پس دید آنچنانی هم نمیتونیم بگیریم. 4 ساعته دامیننس تتر خطوط فکر کنم بعد آپدیت بکنم، یا آره اینجا دامیننس تتر توی 4 ساعته یه کلی اینجا یه زمان طولانی اینجا ما بازی کردیم، هی گفتیم بشکنه میاد رو پایین. خب باکس مهمی هم بود، چندین بار شادو زنی کرد، 2-3 بار شادو زنی کرد تو تایم پایینتر. خب شرایط که متفاوت‌تر بود ولی خب نزد، یعنی حرکت نزولی انجام نداد. فعلا باکسی در نظر بگیریم، باکس هفتگی در نظر بگیریم. من اینو بیام بکشم وسطشو که اینجاست که میشه دقیقاً همراسته اینجا. یه دونه باکس دیگه میکشم کوچیک‌تر، یه دونه باکس دیگه میکشم، یه کوچولو هم میخوام امتدادش بدم. آره یه کوچولو هم بخوام امتدادش بدم. این خط زردم که رفت زیرش، که حالا بخوام در نظر بگیریم بذار پاکش کنم خط زرد رو. باکس رو اینجوری بکشم. آره این میدلاین این کانال هست. فعلا دیدمون ADX قدرت نداره، دی آی ها دارن که راست نزولی انجام میدن. شکار و شکارچی اتفاق افتاده. اسپن A اسپن B همزمان دارن رو بالا حرکت میکنن. واسه لانگ اینجا رو در نظر داشته باشیم. یه تایم دیگه بریم پایین‌تر، بریم 1 ساعته. واسه لانگ بعد از همینجا توی کوتاه مدت میشه در نظر گرفت. واسه شورت هم اینجا رو میشه در نظر گرفت که بخوایم یه حرکتی بزنیم. بلند مدتش همینجاست. بلند مدتش میشه مثلا اینجاها که یه روند طولانی ها ما خب قاعدتا توی 5 دقیقه 15 دقیقه میریم تا به اون حد برسیم دیگه. کوتاهش همینجا میتونه اوکی باشه. واسه شورت هم که همینجا. کراس سعودی دی آی ها هم که صورت گرفته، ADX هم که کندلبار سعودی داره میزنه. این هم بود تحلیل دامیننس تتر، اتریوم و ETH BTC. امیدوارم تحلیل واسط مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگر نظر انتقادی دارین توی کامنت ها بنویسید. با سابسکرایب کردنتون هم از من و کانال یه حمایت بزرگ میکنید. اگر هم هنوز از سورپرایز بزرگ ما خبر نشدید حتما به پلیلیست بازی تلگراممون یه سر بزنید. آموزشش اونجا واسهتون گذاشتم. بیایم اونجا یه بازی انجام بدید، با هم در ارتباط باشین، توی کانال تلگرامیمون گپ بزنیم، تحلیل نظرمون رو با هم به اشتراک بذاریم. پس امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.